با درود به شما همراهان عزیز. دستگاه عصبی. محتوای ویدیو عبارت است از ساختار نورون، انواع نورون‌ها، پتانسیل آرامش، پتانسیل عمل، سیناپس شیمیایی، سیناپس الکتریکی و بالاخره دستگاه عصبی مرکزی یعنی مغز و نخاع. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو رو فراموش نفرمایید. ساختار نورون. هر نورون یا یاخته عصبی از دو قسمت جسم سلولی و زایده‌ها تشکیل شده است که خود زایده‌ها دارای دو بخش آکسون و دندریت میباشد. دندریت‌ها پیام‌های عصبی را دریافت و به سوی پایان‌های آکسونی هدایت می‌کنند تا از طریق پایانه آکسونی به نورون بعدی یا اندام عمل کننده منتقل شود. زایده‌ها ممکن است دارای پوشش میلین و یا فاقد پوشش میلین باشد. این پوشش علاوه بر حفاظت و تغذیه نورون سبب انتقال سریع پیام‌های عصبی می‌شود. اگر آکسون یا دندریت دارای پوشش باشد، پیام عصبی به صورت جهشی منتقل می‌شود. انواع نورون‌ها. نورون‌ها از نظر عمل به سه دسته حسی، حرکتی و رابط تقسیم می‌شوند. پتانسیل آرامش یا پولاریزه. وقتی نورون فعالیتی ندارد، یعنی در حالت آرامش است، در دو سوی آن اختلاف پتانسیل حدود منهای 70 میلی ولت برقرار است. این اختلاف پتانسیل چگونه ایجاد می شود؟ در حالت آرامش مقدار یونهای سدیم در بیرون غشای سلول زنده بیشتر از داخل آن است و مقدار یونهای پتاسیم در داخل بیشتر است. اگر به ساختار غشا توجه کنید، در آن کانال‌های پروتئینی به نام کانال‌های نشتی می‌بینید که از راه این کانال‌ها یون‌های پتاسیم خارج و یون‌های سدیم وارد سلول می‌شود. منتها تعداد پتاسیم‌های خروجی بسیار بیشتر از یون‌های سدیم است که به سلول وارد می‌شود. به عبارت دیگر، غشا نسبت به یون‌های پتاسیم نفوذپذیری بیشتری دارد. بنابراین رفته رفته بر مقدار بارهای مثبت در بیرون غشا افزوده می‌شود. از طرف دیگر در غشای پلاسمایی پروتئین‌هایی به نام پمپ سدیم پتاسیم می‌بینید که با مصرف ATP فعالیت می‌کنند. این پمپ‌ها در هر فعالیت 3 یون سدیم به بیرون و 2 یون پتاسیم به درون سلول انتقال می‌دهند. یعنی با هر بار فعالیت یک بار مثبت به بیرون غشا افزوده می‌شود. این فرایندها باعث می شود رفته رفته بار مثبت در بیرون سلول افزایش یافته بین دو سوی غشا اختلاف پتانسیل منهای 70 میلی ولت برقرار شود. پتانسیل عمل. وقتی که غشای سلول تحریک می شود، به طور ناگهانی اختلاف پتانسیل دو سوی غشا در محل تحریک تغییر می کند. یعنی در نقطه تحریک سمت داخل غشا مثبت و بیرون آن منفی می شود که در مدت بسیار کوتاهی دوباره به حالت اول برمیگردد. در پتانسیل عمل چه اتفاقی می افتد؟ همانطور که در تصویر می بینید، در غشا دو کانال دریچه‌دار سدیمی و پتاسیمی وجود دارد. موقع تحریک ابتدا کانال‌های دریچه‌دار سدیمی باز می شود و یون‌های سدیم زیادی با سرعت وارد سلول می شود. بار الکتریکی داخل غشا مثبت‌تر می شود، یعنی در غشا دپولاریزاسیون رخ می دهد. پس از مدت کوتاه این کانال‌ها بسته شده و کانال‌های دریچه‌دار پتاسیمی باز می شود تا یون‌های پتاسیم خارج شود، یعنی رپولاریزاسیون رخ می دهد. پس از خروج یون‌های پتاسیم این کانال‌ها هم بسته می شوند تا غشا به حالت آرامش برگردد. اگر به منحنی توجه کنید می‌بینید که موقع ورود یون‌های سدیم منحنی به سمت بالا و موقع خروج یون‌های پتاسیم منحنی به سمت پایین می‌آید و در حالت آرامش در منهای 70 میلی ولت قرار می‌گیرد. هدایت جریان عصبی. گفتیم که غشا در محل تحریک دپولاریزه شده و بلافاصله رپولاریزه می شود و به حالت آرامش برمیگردد. پس از تحریک این عمل نقطه به نقطه ادامه می یابد که به آن جریان عصبی یا پیام عصبی می گویند. اما جریان عصبی در نورون‌هایی که
دارای غلاف میلین هستند نقطه به نقطه اتفاق نمی‌افتد، بلکه به صورت جهشی از یک گره رانویه به گره رانوی دیگر رخ می‌دهد. بنابراین در این نوع نورون‌ها پیام عصبی سریعتر منتقل می‌شود. سیناپس‌ها دو دستند: شیمیایی و الکتریکی. این سیناپس‌ها با هم تفاوت‌هایی دارند که به برخی از این تفاوت‌ها اشاره می‌کنم. اغلب سیناپس‌ها از نوع شیمیایی اند. در سیناپس‌های الکتریکی فضای سیناپسی به حداقل رسیده و دو نورون در نقاطی به نام کانکسون به هم وصلند. کانکسون‌ها منافذی برای وریون‌ها فراهم می‌کنند تا انتقال پیام با تبادلات یونی صورت بگیرد. در صورتی که در سیناپس‌های شیمیایی هیچ ارتباط بین دو نورون دیده نمی‌شود و بین دو نورون فضای سیناپسی وجود دارد. انتقال پیام در سیناپس‌های شیمیایی توسط انتقال دهنده‌های عصبی یا ناقل‌های شیمیایی صورت می‌گیرد. روش انتقال پیام در سیناپس‌های شیمیایی: همانطور که در تصویر می‌بینید، یک سیناپس شیمیایی از سه قسمت پیش سیناپس، پس سیناپس و فضای سیناپسی تشکیل شده است. در روی غشای پس سیناپس گیرنده‌های پروتئینی وجود دارد که انتقال دهنده‌های عصبی روی آنها قرار می‌گیرند. مکانیزم انتقال پیام به این صورت است که وقتی پیام به پایانه آکسونی رسید، یون‌های کلسیم از مایع میان بافتی به درون پایانه‌های آکسونی وارد بشوند و باعث میشوند که وزیکول‌های حاوی انتقال دهنده‌های عصبی به سوی پیش سیناپس رفته و با اگزوسیتوز ناقلین شیمیایی را در فضای سیناپسی ترشح کنند. وقتی تعدادی از این ناقلین شیمیایی روی گیرنده‌های پس سیناپسی مستقر شدند، استقرار آنها روی این گیرنده‌ها باعث باز شدن کانال‌های ورودی سدیم و ایجاد پتانسیل عمل در غشای پس سیناپسی می‌شود. باقی مانده این ناقل‌های شیمیایی در فضای سیناپسی یا به وسیله آنزیم‌ها تجزیه می‌شوند یا دوباره به وسیله پیش سیناپس جمع‌آوری می‌شود. سیناپس الکتریکی در بی‌مهرگان و برخی از مهره‌داران پس دیده می‌شود. در این سیناپس‌ها دو نورون توسط کانکسون‌ها به هم وصل شدند. فضای سیناپسی به حداقل رسیده و حدود 1 الی 4 نانومتر است. کانکسون‌ها که محل اتصال دو نورون هست از واحدهای به نام کانکسین تشکیل شدند که با چرخش خود مجرایی برای تبادلات یونی ایجاد می‌کنند. همانطور که قبلا گفتم، انتقال پیام در این نوع سیناپس‌ها سریعتر صورت می‌گیرد و خستگی هم در این سیناپس‌ها دیده نمی‌شود، ولی شدت پیام عصبی در نورون بعدی کاهش پیدا می‌کند. دستگاه عصبی مرکزی شامل دو بخش مغز و نخاع است که نظارت بر فعالیت‌های بدن را بر عهده دارد. شیارهای عمیقی قشر مخ نیمکره‌ها را به 4 قسمت به نام لوب‌های پیشانی، آهیانه، گیجگاهی و پس‌سری تقسیم می‌کنند که شامل بخش‌های حسی، حرکتی و ارتباطی هستند. با چین شکنج‌هایی که دارند، سطح وسیعی را برای دریافت و پردازش اطلاعات ایجاد می‌کنند. کارهای مانند یادگیری، تفکر و اعمال هوشمندانه را بر عهده دارند. علاوه بر آن، قسمت‌هایی از قشر مخ در کارهای اختصاصی نیز نقش ایفا می‌کنند. مثلا بخش‌هایی از نیمکره چپ در ریاضیات و استدلال و نیمکره راست هم در فعالیت‌های هنری نقش ایفا می‌کنند. در برش طولی مغز قسمت‌های مختلفی دیده می‌شود که مهمترین آنها عبارتند از جسم پینه‌ای. رابط مهم بین دو نیمکره است و اولین قسمتی است که در تشریح مغز بریده می‌شود. در تشریح مغز پس از برش جسم پینه‌ای، رابط سه‌گوش یا مثلث مغزی که آن هم سفید رنگ است بریده می‌شود تا دو نیمکره از هم فاصله بگیرند. قسمت بعدی تالاموس‌ها هستند که به شکل تخم‌مرغی دیده میشن که البته در هر نیمکره یک تالاموس وجود دارد. این بخش مرکز دریافت، پردازش و انتقال پیام‌های حسی است. قسمت بعدی هیپوتالاموس است که در زیر تالاموس قرار دارد و تنظیم دمای بدن، تعداد ضربان قلب، فشار خون، گرسنگی، تشنگی و خواب را بر عهده دارد. بخش بعدی دستگاه لیمبیک یا دستگاه کناری یا دستگاه حاشیه‌ای است.
که با قشر مخ، تالاموس ها و هیپوتالاموس ارتباط دارد و در حافظه و احساسات مانند ترس، لذت و خشم نقش ایفا می‌کند. مخچه در پشت ساقه مغزی قرار دارد و دارای دو نیمکره است که توسط بخشی به نام کرمینه به هم وصلند. مرکز تنظیم وضعیت بدن و حفظ تعادل آن است. پیوسته پیام‌هایی را از اندام‌های مانند گوش دریافت کرده و فعالیت ماهیچه‌ها و حرکات بدن را هماهنگ می‌کند. ساقه مغزی از 3 بخش به نام‌های مغز میانی، پل مغزی و بصرنخاع تشکیل شده است. بالاترین قسمت ساقه مغزی مغز میانی است. یافته‌های آن در فعالیت‌های شنوایی، بینایی و حرکت نقش دارند. برجستگی‌های چهارگانه‌ای که در بالای مخچه می‌بینید بخشی از مغز میانی است. خسته نباشید. ویدیو را دوباره ببینید و با نگه داشتن ویدیو نکات مهم آن را یادداشت بفرمایید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو را فراموش نفرمایید. به کانال سبا سر بزنید، ضرر نمی کنید. آدرس ما @سبا چنل 1. ایام بکام، سلامت و سرافراز باشید. بدرود.